فصل اول. محمد حسن خان عشاقه باش. همانطور که ملاحظه می‌فرمایید یک کلمه خان در دنبالی اسم آقای محمد حسن خان که پدر و پدرجد سلسله جلیل خاندان قاجاری است وجود دارد و مرا مجبور می‌کند تا چند سطری درباره این کلمه خان بنویسم و بعد بروم سر اصل مطلب. روزی که آقای چنگیز خان مغول طبق کارت دعوت آقای محمد خوارزمشاه همراه حدود 300-400 هزار یعجوج و معجوج قدم رنجه فرموده و چشم ملت شریف کشور گل بلبل را به جمال بی‌مثال خود روشن فرمودند، چون غیر از شمشیر و خنجر و کارد و ساطور چیز دیگری به عنوان سوغات همراهشان نبود، برای اینکه دست خالی نیامده باشند این لقب خان را به عنوان رهاورد برای ملت مغول ندیده ایران به ارمغان آوردند. مردم عزیز و مهمان نواز ایران در اوایل تشریف فرمایی حضرات مغولستانی فکر می‌کردند خان یعنی خانه. بعضی هم خان را خان تصور کردی و فکر می‌کردند سفره است. اما بعدها که خانهای عزیز و مهربان در کشور ما جا خوش کردند و به مدت 2 قرن ماندگار شدند، مردم ایران زمین هم کم کمک با صفات و محسنات آن خانها آشنا شدند و فهمیدند که این خان نه خانه است و نه سفره، بلکه جانور بیچشم و روی و قسی القلبی است که می آید و می زند و می درد و می سوزاند و می کشد و می برد و می خورد. چون در تاریخ خاندان جلیل سلطنتی قاجاری بیش از 11 کرور خان و خانزاده داریم که به غیر از 4-5 نفر از جمله میرزا تقی خان امیرکبیر و میرزا جهانگیر خان شیرازی مدیر روزنامه سور اسرافیل امثال آنها که بی خودی لقب پرطمطراق خان را به دنبال اسم خودشان چسبانده بودند و وصله های ناجوری بودند بر دامان دیگر خانهای اصیل، بقیه خانها از دم نسخه برابر با اصل جناب چنگیز خان بودند و تنها اختلافی که با آن خان مغولستانی داشتند فقط در شجاعت و لیاقت و فراست و کشورگشایی بوده است. اما در مورد زدن و دریدن و سوزاندن و کشتن و بردن و خوردن و خلاص از این جور صفات خانی نه آنکه چیزی از چنگیز خان و هولاکو خان کم نمی آوردند، بلکه بعضی از آنها از این بابت گوی سبقت را از خانهای مغولستانی هم ربوده بودند. حالا که متوجه شدید به چه مناسبت به دنبال اسم محمد حسن خان عشاقه باش کلمه خان وجود دارد، می روم سر اصل مطلب. شاه عباس صفوی که او هم به نوبه خودش یک خان درست حسابی بوده که اگر عمری باقی بماند تاریخش را خواهم نوشت، قاجار را که در ارمنستان سکونت داشتند به 3 دسته تقسیم می کند. دسته اول را به گرجستان و دسته دوم را به مرو و دسته سوم را به استرآباد می‌فرستد. ما کاری به دسته اول و دوم و خیر و شر آنها نداریم، چون 7 پادشاه قدر قدرت ملت شریف ایران از همین دسته سوم بودند. لذا صحبت بندم درباره همین دسته سوم است که ای کاش شاه عباس صفوی به جای آنکه آنها را به استرآباد بفرستد، این دسته سوم را دور سرش میچرخاند، آنها را به قطب شمال و یا قطب جنوب میفرستاد و ایران و ایرانی را از شر آنها راحت میفرمود. اما چون بنده در زمان شاه عباس نبودم تا این پیشنهاد جالب را به عرض ملوکانش برسانم، آن بنده خدا هم که از آینده بی خبر بود این دسته سوم را فرستاد به استرآباد. دسته سوم که در استرآباد سکونت داشتند خود به 2 دسته تقسیم شده بودند. آن دسته که در بالای گرگان رود سکونت داشتند بهشان میگفتند یوخاری باش، یعنی بالا رودخانه ای. آنهایی هم که در پایین رودخانه مسکن گزیده بودند با آنها میگفتند عشاقه باش، یعنی پایین رودخانه ای. آقای محمد حسن خان پدر بزرگوار آقا محمد خان اولین پادشاه رعیت پرور سلسله جلیل قاجار از همین پایین رودخانه‌ای ها بود.
کار و بار و شغل اصلی این یوخاری باشها یا اشاق باشها در وهله اول چپاول و سرگردن گیری و در وهله دوم گله داری بود. سال به 12 ماه پایین رودخانه‌ای های و بالا رودخانه‌ای ها به خاطر 2 تا بز و یا یک جوال گندم و یا یک کره الاغ و کره اسب می افتادند به جان هم دیگر و چون همهشان خان بودند لذا طبق رسوم خانها می زدند و می دریدند و می بستند و می سوختند و می کشتند و می بردند و بعد سر فرصت می نشستند و می خوردند. بعضی از مورخان برداشتند در کتابهایشان نوشتند که آنها زبانم لال وحشی بودند، اما بنده به عنوان یک مورخ درازقد که هیچ خصومتی با بالا رودخانه‌ای های و پایین رودخانه‌ای ها ندارم میگویم نه جانم، مورخان اشتباه فرمودند. آن بنده خداها اهلی بودند. برای اثبات عرایزم به این دلایل مهم تاریخی که مولای درزشان نمی رود توجه بفرمایید و بعد قضاوتش را به شما خوانندگان واگذار می کنم. در آن زمان یعنی در حدود 300 سال پیش آن بالا رودخانه های عزیز و آن پایین رودخانه های گرامی مثل ما مردمان امروزی سرشان به برنامه‌های تلویزیونی و ویدئویی و مسابقات پرهیجان فوتبال و رادیوهای قربانش بروند بیگانه و روزنامه و رنگین نامه‌ها گرم نبود. تفلکی ها اصلا سرگرمی نداشتند. درست مانند جوانان عزیز امروزی تهران که به خاطر سرگرمی و وقت کشی هی خیابان ولیعصر را پایین و بالا می روند. آن خانهای عزیز خنجرکش همچون خیابان ولیعصری نداشتند، قد رودخانه گرگانرود را گرفته قدم می زدند و برای سرگرمی گاهی سر همدیگر را می بریدند. طبق مطالعات عمیق تاریخی که بنده دارم آن موجودات اهلی سر همدیگر را می بریدند و کاری به سر بنده و جناب عالی نداشتند. بنابراین کمال بی‌انصافی است که آن موجودات نازنین اهلی را وحشی بدانیم. محمد حسن خان عزیز که رئیس اهالی اهلی پایین رودخانه‌ای بود در زمان نادرشاه خیال سرکشی داشت. اما وقتی نگاهی به زمین زیر پایش انداخت و دید با وجود شخصیتی مثل نادرشاه زمین خیلی سفت است، از ترس نادرشاه واری بیابانها گشت و به مدت 20 سال از این کوه به آن کوه و از این بیابان به آن بیابان گریخت. آقای دکتر عبدالحسین نوایی در کتاب کریم خان زند در مورد آوارگی محمد حسن خان اشاق باش در زمان سلطنت نادرشاه افشار می نویسد: در این مدت 20 ساله سختی های فراوانی کشید، به طوری که مدتها تنها غذای او گوشت شکار بود و کلاه بر سرش از عرق پوشیده بود و چندان بی کلاه در زیر آفتاب سوزان دشت ترکمان ماند که موهای سرش ریخت و به محمد حسن خان کل معروف شد. البته آقای نادرشاه افشار هم روی محمد حسن خان کچل حساب میکرد و میدانست که او چه جانور خطرناکی است. برای آنکه درجه تشویش نادرشاه را بدانید بانچه از کتاب معاصر سلطانیه تعریف عبدالرزاق دنبلی برایتان نقل میکنم توجه فرمایید. مشهور است که نادرشاه به حسن علی خان معیرالممالک می گفته است که یاقوت 14 مثقالی دیده ای؟ گفته بوده است که ندیدم. نادر می گفته است که یاقوت 14 مثقالی محمد حسن خان است که از دست ما بیرون رفته است. آدم اگر مقداری کلش را به کار بیندازد از کتاب‌های تاریخ می تواند استفاده های زیادی ببرد. مثلا همین داستان یاقوت 14 مثقالی را وقتی بنده خواندم رفتم توی آینه نگاهی به موهای سرم کردم. دیدم نصف بیشتر آنها ریخته است. چون حساب کردم دیدم به اندازه یک نخود یاقوت ارزش ندارم. با خودم گفتم بعد از نوشتن این کتاب هر طور که شده باید بروم در زیر آفتاب سوزان دشت ترکمان آنقدر آنجا بمانم تا بقیه موهایم بریزد تا به اندازه 14 مثقال یاقوت ارزش پیدا کنم. شما خوانندگان گرامی هم اگر به درد بنده دچار هستید می توانید در این راه همسفر بنده شوید.
با هم می رویم 20 سالی زیر آفتاب سوزان دشت‌های ترکمن آهو شکار می کنیم. وقتی برمیگردیم حداقل هر کدام اندازه 14 مسقال یاقوت ارزش پیدا می کنیم. خلاصه از بنده گفتن. پس از قتل نادرشاه زمین ها هم یک مرتبه شل می شوند. خان کل هم به خیال ترک تازی می افتد. اتفاقا کارش هم می گیرد. استراباد و گیلان و آذربایجان را فتح می کند و کریم خان زند را هم در 2 جنگ شکست می دهد و اصفهان را هم تسخیر می کند. این خان مهربان و رعیت پرور قاجاری در مورد مردم اصفهان کمال مهربانی را مبذول می دارد. به طوری که هنوز مردم اصفهان شرمنده بزرگواری های او هستند و نام نیک و رعیت پروری های او سپاهیانش را هرگز فراموش نخواهند کرد. محمد هاشم آصف تاریخ نویس دوران سلطنت فتح علی شاه در مورد الطاف محمد حسن خان به مردم شریف اصفهان در کتاب رستم التواریخ می نویسد: صدای الجوع ناز و نعمت پروردگان پرنیان پوش به ضربه فلک هفتم و آواز قزح و استغاثه نمودن برنای و پیر و کبیر و صغیر از بیغوتی به سمع کروبیان می رسید. مورخی دیگر به نام صادق نامی به نقل از دکتر نوایی در کتاب تاریخ گیتی گشا در مورد مهر و محبت خان کچل و سپاهیان او با مردم اصفهان می نویسد: سپاه قاجار برای تهیه غذای افراد و علیق اسب سربازان و سایر مایحتاج بر مردم بیچاره بسیار سخت می گرفتند و با وجود آنکه غلات را که کمیاب و ملاقاتش به خیال و خواب بود خرواری به مبلغ 10 تومان داد و ستد می نمودند. هر روز به قدر 500 خروار قلی و مقدار خطیری روغن، گوسفند و برنج و قند به جهت سیر و سات اخراجات آن سرکار ضرورت داشت. برایای بیچاره را که از سرانجام قوت عیال خیش عاجز بودند به مهم آن مبلغ خطیر که هرگز خیال آن به خاطرشان خطور نمی کرد تکلیف می نمودند و آن بینوایان هر روز از صدمه محصلین وداع جان شیرین می کردند و سرانجام به هیچ وجه صورت حصول نمی بست. بالاخره در جنگ دیگری که میان سپاهیان کریم خان زند آقای محمد حسن خان کچل در نزدیکی شهر بهشهر در گرفت، محمد حسن خان شکست خورد و در هنگام فرار به چند روایت مختلف کشته شد. در کتاب رمان مانند خواجه تاجدار نوشته شده که شخصی به نام سبز علی پیک او را می‌کشد. در کتاب تاریخ ایران از ماد تا پهلوی آقای حبیب الله شاملویی می نویسد: محمد حسن خان هنگام فرار، هنگامی که از روی پلی رد می شد، به علت سکندری رفتن اسبش به زمین در غلتید و یکی از امرای دولوی قاجار به نام محمد علی خان دولو که کینه ای از خان قاجار داشت و منتظر فرصتی برای گرفتن انتقام بود، او در آن موقع پشت سر محمد حسن خان میتاخت. فرصت را غنیمت شمرد و به ضرب شمشیر او را از پای درآورد و سرش را برای ابراز مراتب وفاداری به خان زند به نزد شیخ علی خان فرستاد تا برای کریم خان بفرستد و سر محمد حسن خان را در تهران به پای کریم خان انداختند. خان زند نیز دستور داد تا آن سر را با مشک و گلاب شستند و به امانت در زاویه مقدس حضرت عبدالعظیم تهران به خاک سپردند. برای ما چه فرق می کند که سر مبارک محمد حسن خان به دست چه کسی از تن مبارکشان جدا گردید؟ به نظر بنده مهم آن بود که آن یاقوت 14 مسقالی نصف شود تا مردم ایران بتوانند مدت کوتاهی تا سلطنت فرزند برومندش آقا محمد خان نفس راحتی بکشند که آن یاقوت گرانبها هم به 2 قسمت نامساوی تقسیم شد. برخی از مورخان نوشتند که آقای محمد حسن خان از شاقباش سردودمان سلسله جلیل قاجاری زبانم لال دزد سر گردنه بوده است. بنده اصلاً باور نمی کنم و برای رد این اتهام دلیل تاریخی محکمی در دست دارم. دلیل بنده این است که محمد حسن خان عزیز و ایل تبارک ساکن کوهستان نبودند که ایشان برود سر گردنه کوهستان را بگیرد.
آنها در دشت استرآباد و قد رودخانه گرگان رود زندگی می‌کردند. دشت و رودخانه هم گردنه ندارد تا محمد حسن خان گرامی برود آنجا را بگیرد. البته در این که محمد حسن خان مرد ورزشکار و کوهنوردی بوده شکی نیست. حتما آن بنده خدا و همراهانش سوار بر اسب گاهی هوس می‌کردند که بروند قله کوه‌ها را فتح کنند. کسی چه می‌داند؟ هر کس که پا به کوهستان گذاشت که نمی‌شود گفت دزد سر گردن است. شما را به خدا به این نکته خوب توجه فرمایید. نزدیک به 150 سال 7 پادشاه، 7 قبله عالم، 7 خاقان ابن خاقان، 7 سلطان ابن سلطان از یک دودمان بر این سرزمین حکومت می کنند. هزاران هزار شاهزاده و شاهزاده خانم پرفیس و افاده از آنها به وجود می آید. صدها الدولی و السلطنی و الملک و الممالک و السلطان پدیدار می شود. آن همه شاهزادی و الدولی و الفلان و الخان و الخانزاده نزدیک به 1.5 قرن ملت ایران را به هیچ می شمارند. آنقدر ناز و تکبر دارند که بیای و تماشا کن. هیچ کدامشان حاضر نیستند بزرگواری بفرمایند و جواب سلام مردم عادی را بدهند. همینجا یک پرانتز باز می کنم و صفحه 190 کتاب از ماست که بر ماست نوشته ابوالحسن بزرگ امید چند سطری به عرضتان میرسانم و بعد مطلب خودمان را ادامه میدهیم. آقای بزرگ امید نوشتند بعد نوبت به ظفرالسلطنه رسید. وقتی محمد علی میرزا ولیعهد بود این شاهزاده ظفرالسلطنه در آذربایجان سمت ریاست قشون را داشت. مردی بود عامی و جاه طلب. کمتر لفظ شما از دهان او شنیده میشد. چنانچه طرف صحبت او چندین نفر بودند میگفت توها و به واردین اجازه میداد 1 قدم یا 2 قدم علی قدر مراتب هم نزدیک شوند. این شاهزاده هم به وزارت رسید. برویم سر مطلب خودمان. در این مدت مدید دیوان شعرای معاصرشان پر می شود از مدح و ستایش آنها. امرای و بزرگان این مرز و بوم در مقابلشان به خاک میافتند و دختران نیکو منظر خود را 2 دستی به آنها پیشکش می کنند. مداحان مدحشان را میگویند، خطیبان به نامشان خطبه میخوانند. مردم کوچه و بازار به افتخارشان چراغانی میکنند و برایشان شعار میدهند و هورا میکشند. و آیا درست است که مورخان در کتابهایشان بنویسند که سردودمان چنین سلسله جلیلی مرد کچلی بوده که سر گردنه ها را میگرفته است؟ با این حساب یعنی شعر همه شعرا، مدح همه مداحان، خطبه خطیبان و دختران نیکو منظر بزرگان و ناز و فیس و تکبر همه شاهزادگان و چاپلوسی و وطن فروشی همه درباریان و چراغانی و دست زدنهای و هورا کشیدنهای مردم کوچه و بازار همه روی هم کشک بوده است؟ نه جانم. بهتر است به خودمان بقبولانیم که مورخان اشتباه کردند، وگرنه استخوان اجداد محترم خودمان را که بی خودی جلوی آن شاه و شاهزادگان تا کمر خم می شدند و برایشان چراغانی کردند و شعار دادند و هورا کشیدند در گور می لرزانیم. به خاطر آرامش روی اجدادمان هم که شده باشد لازم است به همان اندازه‌ای که فتح علی شاه و ناصرالدین شاه و دیگر افراد خاندان جلیل قاجاریه دست به مال و ناموس مردم این کشور دراز کردند، بنده هم به عنوان یک مورخ خودمختار به تاریخ دست دراز کنم و دستی در آن برده شرح حال آقای محمد حسن خان را به این صورت بنویسم. طی تحقیقات خیلی عمیق و تاریخی که ما یعنی بنده به عمل آوردیم معلوم شد جناب محمد حسن خان موفرفری سردودمان سلسله جلیل قاجاری از طرف مادر به رودابه مادر رستم دستان و از طرف پدر به امیر ارسلان نامدار منسوب است. آقای محمد حسن خان بعد از گرفتن مدرک دیپلم ریاضی از دبیرستان‌های پایین رودخانه گرگان رود در کنکور سراسری شرکت کرده. شاگرد اول شده، وارد دانشگاه می شود و تحصیلات عالی خود را در رشته برق و الکترونیک ادامه داده و موفق به اخذ مدرک مهندسی می شود. مهندس محمد حسن خان مدتی در دبیرستان‌های تهران تدریس فرموده و سپس به سمت مدیر کل هواپیمایی کشور منصوب می شود.
از آن مرد فاضل و دانشمند فرزند برومندی به نام آقا محمد خان برجا ماند که بعدها ایران را آباد فرمود. از آثار تابستانی عهد محمد حسن خان از شاقباز رودخانه گرگان رود است که همانطور سر جایش باقی ماندی و باعث سرفرازی ما ایرانیان است. البته چند کمینگاه و مخفیگاه هم در گردنها باقی مانده بود که دولت‌های روس و انگلیس و فرانسه آن گردنهای باستانی را به موضعهای خودشان منتقل کردند. دوستان متشکریم که تا پایان این قسمت همراه ما بودید. در قسمت بعد زندگی آقا محمد خان رو بررسی خواهیم کرد. پس تا ویدئوی بعدی، خدا نگهدار.